بمان. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. بشارت میدم به همه شما بیننده های محترم و همراهان ارجمند برنامه باران که میزبان سید بزرگوار جناب حجت الاسلام و المسلمین استاد طباطبایی هستیم در این برنامه که به رسم ادب تلویزیونی هرچند پیشتر سلام علیک کردیم و عرض ادب، باز هم به حضورشون سلام عرض میکنم. خیلی خوش آمدید. سلام علیکم به من زمین سلام به شما و همه بیننده و شنونده. امیدوارم انشاءالله خداوند اون چرا که در این دعا بنا دارد بندگانش بدهد به ما انشاءالله مرحمت بفرماید. انشاءالله ما در خدمت شما این مبتنی بر این دعای قرآنی که فرازی از آیه 21 سوره بقره است. اساسا چرا ما معمولا خیلی همون توی قنوت نمازمون این دعا رو میخونیم؟ خدمت بگم که در باب نمازهای معمولی فریضه واجب تقریبا حدود 300 سال جا نزدیک 400 سال هست که مردم خیلی که رغبت پیدا کردن به نماز خوندن و کارشون آسون بشه که سوره را در رکعت دوم، اول و دوم، هر دو سوره توحید گفتن که از همه سوره ها روانتر و آسونتر و ثوابش بیشتر. بیشتر از دوران مرحوم مقدس اردبیلی زمان مرحوم شیخ بهایی و شاه عباس شد از به صلاح نیروهای صفوی و بعدم برای خاطر که باز در دعا هم مردم مسلط نبودن جامعترین دعاها را این دعا دیدن ربنا آتنا فی دنیا حسنه، چون جامع دنیا و آخرت که دیگه دلد که در قاعده هست که ربنا آتنا فی دنیا و ما له من آخرت من خلاق، یعنی کار و آخرت نداره، این جامع دنیا و آخرت. سوره توحید هم تقریبا ثلث قرآنه با آنکه در روایات زیادی مدیریم که سوره رکعت اول نماز سوره قدر یا سوره های دیگه که در قرآن تقریبا کوچک و داره دو وصفه، یکی بزرگ نباشه سوره سجده دار نباشه، معلوس این دو تا سوره رافته قل هو الله و ربنا آتنا. علت که جامعیتش بوده و دو عالم بزرگوارم هم روشن بین و جامع شناس و هم قدس و تقوا و معنوی داده، یعنی واقعا یه خوب دقت کنید مجموع دعاها که جامع باشین نماز بده. بسیار خوب. علت این جامعیت هم فرمودید که هم توجه به دنیا داره و هم آخرت. خب حاج آقای طباطبایی، اول اگه صلاح میدونید یه قدری راجع به کلیت ظاهری این دعا برامون بفرمایید و بعد هم بریم سراغ یک واژه‌ای که به نظرم زمان قابل توجهی از برنامه‌مون به اون میپردازیم، یعنی بحث حسنه‌ای که در این آیه آمده که بیشتر برامون تبیینش بفرمایید. اولا کلمه ربنا توی قرآن که آمده دیگه هم هست، این یک ویژگی خیلی قشنگی داره که آدم خدای با این عظمت را به خود وصل میکنه. چی؟ ربنا این خدای من، خدای مردم نخوره، بنا ما ماجم این نمیاد بگیم مثلا که حالا رب العالمین، نه ربنا. یه خود یه لطیفه که بازم در مقام رسیدن به چیزی اون خواستشون نسبت به خودش میده. رب بنا رب بنا.